آقا جون قاسمی خیلی آدم حسابیه. من از موقع بستن دانشگاه میشناسمش. یادم با تیمش تو پاکسازی دانشگاه اقتصاد خیلی کمکمون کرد. شما هم هر کی خوب بزنه خوشتون. نه آقا جون لات نیست، عین خودمونه. کار تشکیلاتی دوست داره. از اینا نیستش که فقط حرف میزنه. آروم‌تر. چشم آقا، فقط جون مهدی بحث و عوض نکنه. مادرت میگفت ثریا خانم خواست سر وضع هم پیش مادرش باشه. مخالفت کردی؟ بحث عوض شد. مخالفت کردی؟ آقا جون تو این بلبشو که همه بچه‌ها کف خیابونن، من نمیتونم باشم برم یه ایلاق بزنم تو آرامش زایمان کنه. من نمیدونم کاری که خودتون نمیکنین چرا از من انتظار دارین؟ حداقل هر روز با یه زخم جدید نرو خونه که نگران بشه. من از وقتی یادم میاد مامان نگران شما بوده، شما هم هیچ وقت عین خیالتون نبود. چه جهت فکری؟ بنده هر گونه رابطه با فدایان خلق رو قویاً تکذیب میکنم. اشتباه میگم؟ داری پدر میشی. آدم نمیتونه قربان صدقت کنه. برای من هم قربونتون میرم، هم مخلصتونم، هم چاکرتون. فقط میگم الان که دارم پدر میشم به قول خودتون، به خاطر اینم که شده منو یکم داخل آدم حساب کنین. یعنی مثلا اگه یه حرفی میزنم قبل اینکه بزنین سرای کربلا یکم بهش فکر کنین. شاید دارم حرف درستی میزنم. خیلی چاکرتم آقا. مواظب خودت باش آقا جون. آقا چرا بی خبر بدون محافظ دلمون هزار را رفت. آقا بهت سلام علیکم. خیلی مخلصم آقا رسولی. حاج آقا ببخشید مخلص. چاکرم. حاج آقا ببخشید از طرف آیت الله شما بازداشتین آقا مسعود. چه عجب آقازاده حاج آقا مشکاتیان از اون ورا. بابا کن از خونه تا اینجا داشتم سفارشتون میکردم. سخت اعتماد میکنه حاج آقا. یکی هم که بهش خیلی سفارش کنیم بدتر بدبین میشه فکر کنه لابد خبری. معرف حضور هستم پدر بزرگوارتون. فعلا که دمار از روزگار بچه آیت الله داره بوده ما که اصلا دیگه این که کارش نمونه. آقای خانزاده آیا شما 5 میلیون تکذیب میکنید؟ معلومه که تکذیب میکنم. الان بنده به شما تهمت احتکار میزنم مگه به حرفه؟ یعنی این موجی که علیه شما درست شده کذبه؟ علیه بنده بله، ولی من بهانه‌ام که پدرمو بزنم. بفرمایید اجازه بدید خانم سوالش رو مطرح کنن. بفرمایید. نمیشتم آقا اجازه بدید من سوالمو بپرسم. مدرکی که علیه شما هست فکر می‌کنید توی دادگاه تبرئه بشید؟ چه مدرکی شما این مدرک میکنی؟ شما این مدرک بیار بنده گردنم از مو باریک‌تره. شما روز قیامت نمیترسی تهمت میزنی؟ اون موقع که شما اون طرف تو دانشگاه درس میخوندی، پدر من داشت تو زندان ساواک شکنجه میشد برای این انقلاب. کجا بودی شما اون موقع؟ جناب خانزاده با توجه به صمیمیت پدر شما و رئیس جمهور، این درسته که افترای رئیس جمهور به سران شورای عالی قضایی به نوعی از طرف پدر شما هدایت میشه تا نتیجه دادگاهتون رو تحت تاثیر قرار بده؟ سوال بعدی. یعنی حتی این قضیه رو تکذیب نمی‌کنید؟ گفتم سوال بعدی. جلسه به نتیجه نمیرسه. بفرمایید بشینید سر جاتون. حاج آقا خدمتتون عرض می‌کردم. والله صحبت خود داوود نیست، صحبت پدرشه. آیت الله خانزاده سرمایه انقلابن. خودتون بهتر میدونید چه وضعیه. چرا باید خودمون توی این موقعیت که ضد انقلاب منتظر یه بهانه است، بهانه بدیم دستش؟ دقیقاً حاج آقا. الان که هنوز چارچوب مملکت صفر نشده و خطر کودتا و شورش‌های قومی و اینجور چیزا انقلابو تهدید میکنه، دست گذاشتن روی تخلف کوچیک مصلحت نیست. حاج آقا شما بنده را از زمان حوزه میشناسید. نگرانی بنده برای اینه که همدلی مردم با انقلاب کم بشه و با این اتفاق ناامید بشن. آقایون به بنده قول دادن با آقازاده حاج آقای خانزاده برخورد جدی کنن، البته خارج از هیاهو. این نامه رو هم خود آیت الله خانزاده دادن که شخصا مطالعه بفرمایید. جناب مشکاتیان، آیا به عنوان دادستان تایید میکنید که برخورد با پسر آیت الله خانزاده مقدمه برخورد با همه متخلفین در هر سطحی خواهد بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم.
میچرخه. دختره یا پسره؟ پسره. کجاش داره میچرخه؟ داره میچرخه دیگه، نمیبینی؟ تو دوست داری پسر باشه نه؟ عزیزم این بچهش پسر نمیدونی چقدر ترشی میخوره. وا چه ربطی داره؟ خب صورتش پفم کرده. یعنی شکم سایتن تو اون زن علیرضا یادته؟ خیلی کنیم هیولا زایدی تو. مامی دکتر سر نکنه آقا جون مهمون داره؟ آقا جون که همیشه مهمون داره. خب دیگه راست میگه دیگه. آقا جون یا مهمون داره یا هیچ وقت خونه نیست. دیگه نبینم راجع به باباتون اینجوری حرف بزنین، جلوی بچه یاد میگیره. مامان این مهدی عقلش نمیرسه یه روز جمعه که آقا جون 2 ساعت تو خونه از رفیقاشو برنداره بیاره اینجا. علیرضا ملاحظه فرمودین حاج آقا. حاج آقا بعد از پرونده پسر خانزاده اینا یکم جری شدن. متاسفانه از 2 دستگی بین ما هم دارن سوء استفاده میکنن. محاکمه پسر خانزاده هم یه بازی سیاسی میدونن برای قدرت. به خاطر اینه که امثال بابای من جواب شانتاژ اینا رو مثل خودشون نمیدن، با استدلال جواب میدن. آقا جون باز زد دهنشون رو پر خون کرد. من میگم اگه دست رو دست بذاریم و جلوی شانتاژ اینا رو به روش خودشون نگیرین دیگه نمیشه اوضاع رو جمعش کرد. به خدا که خانزاده داره ازشون حمایت میکنه. آقا مهدی غیبت نمیکنم که دارم تحلیل میکنم. شما اگه تحلیل دیگه ای دارین بگین ما هم بشنویم. سلام دایی. سلام. بلندتر بگو نمیشنم. مامان میگه دای مهدی عقلش نمیرسه وقتی که یه روز شما خونه این مهمون دعوت نکنه. علیرضا آقا ببخشید ما بی موقع مزاحم شدیم. شرمنده. یه وقت دیگه میایم خدمت. بشین حنیف جان بشین. بچه هست دیگه ببخشش. بشین حنیف جان من الان میرم چای میارم. کی بود تو همیشه حرف بزنه؟ بفرم. ببخشید. آقا ببخشید. حقیقتش اینه که من یه مقداری نگرانم. آقا مهدی هم که شمشیر هست همین الان از رو بستن واسه تجمع فردا. آقا خودتون بهتر میدونین تو این شلوغی‌ها و درگیری‌ها دیگه حقو از باطل نمیشه به این راحتی تفکیک کرد. آقا جون پاسدارا تلفن کردن گفتن یه روب دیگه دمت. به نام تدیگو مسونه. آقا مهدی فردا باید یه زحمت بکشی منو یه چند جا برسون. اگه با راننده نمیرین؟ نخواستم ماشین دادستانی رو درگیر کنم. اگه شما برسونید بهتره. جوری هم پاشو که ساعت 5 حرکت کنیم. میشه منم بیام؟ با دای مهدی برمیگردم. علیرضا از تو بخور. من فردا کار دارم آقا جون نمیرسم بیام. بذارین پس فردا من نوکرتون هستم. آقا جون اگه حکم پدریتون رو چشمم، ولی اگه اینا نخود سیاهی که هست واسه اینکه من فردا پانشم برم جلو دانشگاه با اجازهتون من میرم. اگه قراره نتیجه این انقلابی که کریم بشه هزینه دادن یه مش بدبخت بیچاره و عافیت طلبی امثال من که آقازاده وکیل و وزیرین، بهتر از همین اول بسم الله تکلیفون با همه چی روشن کنیم. مهدی جان سر سفره جای این حرفا نیست. این بحثو من شروع نکردم. دست شما درد نکنه بابت تهدید. آقا جون اون ظرف تهدیگو بده. آقا جون فلش کن. یا حق. بچه‌ها بدون هیچ حرف اضافی فقط اعلامیه پخش می‌کنید. جدل نمی‌کنید. وارد بحث نمی‌شید. اگر کسی استدلال خواست استدلال می‌کنید. اگر هم نخواست که هیچ. امروز روز درگیری نیست. اینا می‌خوان شما رو عصبانی بکنن. حواستون باشه امروز با کسی درگیر نمی‌شید. تعدادشون بیشتر از ماست. آقا مهدی یعنی هر چه خواستن ما رو لجمال کنن ما هم واسیم نگاهشون کنیم هیچی نگیم. آره آقا مهدی با هم دیگه حرف زدیم. مسعود مجید شما برین این بر محسن قاسم ابوالفضل شما هم میبر خودت هم با من بیا. یک گرم خون تو تنمون باشه هنوز مشت در مسیر قدرت طلبی و تضادهای درونی جناح‌های غالب و مغلوب و حذف رقیب مردم امروز
فساد آقایون ملاها بر همه شما مشخص میشه. دادستانی فاسد و شورای قضایی میشه همه ما رسوا میشن. مرگ بر چماقا! مرگ بر چماقا! مرگ بر چماقا! مرگ بر چماقا! ما نمیذاریم به دروغ هر کسی که خواستن به اسم عدالت محاکمه کنن تا قدرت رو انحصاری کنن. آقای بهشتی دست از انحصار طلبی بر نداشته، پس امروز منتظر افشای حقیقت باشه. تو این مملکت صداهای دیگه هم وجود داره. خانه ملت رو گرفتن، مجلسمون رو غصب کردن، نمیتونن ما رو قلعه سلاح کنن. امروز مثل این عکس هواداران این مردم ضایع میکنیم، له میکنیم. مرگ بر بهشتی! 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 کجا رو بچه‌ای که برام بفرستی؟ ما بزن شما حسابتری میشه. الو مسعود، مهدیم مسعود، منو گرفتن کمیته مرکزی. اینقدر دنبال من راه نیفتیم به عذاب وجدان بدیم. آقا اینا رو چیکارشون کنم؟ گزارششون رو نوشتی؟ نه هنوز. بنویس بفرستشون برم. چشم آقا. این برگه گزارش‌ها رو بیار. خیالتون رو راحت کنن. شما اگه از بیت امام اومده بودین، باز من نمیتونستم بازداشتی اجرا در دانشگاه رو بهتون تحویل بدم. حالا شما هر کی میخوای باش. اگه به تو نگفتن سیت وایسا. بلند شو وایسا ببینم. بلند شو. گزارش اینو بگی بنا. نه گزارش. ببین اخوی اینجوری سنگ رو سنگ بند نمیشه. من اسم شما رو یادم میمونه. بیا بالا. ببخشید تو رو خدا آقا مهدی، مجبور شدیم اینجوری بیاریمت. نمیشد بپیچه تو دادستانی. پایدار برده یه آبغن بیار. سلام آجا. سلام علیکم آجا. علیکم السلام. جریان چی آقای لشکری؟ یه درگیری خیابونی با ضد انقلاب آجا. اینم گزارش اولیه کمیته است. تعیین تکلیف فرمایید آقا.
خانم دلت بد رمده جوونه انشالله برمیگرده اگه اینجوری کنی مریض میشی یا آقا چه خبر شکوندی؟ چه خبره اینجا؟ این چه وضع کار کردنه؟ اونو برای چی برداشتی؟ مگه من نگفتم تو اون اتاق نرو؟ اما شما یه هفته دیگه مملکت میری. به چه کارتون؟ به تو مربوط نیست. زیبا اینو ببر بذار تو اتاق شاهین. بگی خانم. همون بهتر که همش بمونه رو دستتون. شما همه مواردی که نماینده دادستانی جناب لشکری فرمانده رو نمی‌خواید بپذیرید؟ نه خیلی نمیپذیرم آقای قاضی. برای هر کدومش هم دلیل دارم. نامه در خط شما به اکبر گودرزی سرکرده گروهک قربان تو ترور موجوده. چطور خواهید تکذیب کنید؟ این که نمیشه شما همش وقت دادگاه رو بگیرید. بنده وقت دادگاه رو نگرفتم آقای قاضی. من فقط دارم از خودم دفاع میکنم. همین. البته آقای قاضی ایشون حق دارن از خودشون دفاع کنن. وظیفه دادگاه هم بررسی ادله ایشون. بسیار. ادله‌تون رو بفرمایید. چه تکذیبی دارید؟ گفتم تمام این کارات ببخشید چند دقیقه تشریف ما هیچ کاری از سمت خودمون انجام ندادیم. بله وقتی کار نگاه واجبی. می‌بینیم راست میگن. وقتی به عمق مسئله پی میبریم می‌بینیم راست میگن. کسی هم از این جریان مطلع شده؟ هنوز هیچ کس. ولی تکلیف چی حاجی؟ حاج آقا تکلیف مشخص کردیم. شده به چی؟ میدونی تو چه شرایطی هستیم؟ تو چه وضعیتی هستیم؟ پدرت کیه؟ میدونی با آدم عادی فرق میکنی؟ میدونی بعد از محاکمه پسر حاج آقا خانزاده چه فشاری رو حاج آقا مشکاتیان است؟ اون وقت شما با یه حرکت بچگانه یه اجتماع ساده رو تبدیل کردی به یه درگیری که توش آدم کشته شده. چی کار کردی آقا مهدی؟ چی کار کردی؟ همین فردا دست خانومتو میگیری پا میشی میری قم تا آب از آسیاب بیفته. به هیچ کس هم چی نمیگی. آقام چی میشه؟ خدا رو شکر کن که حاج آقا تدبیر کردن نذاشتن ضد انقلاب از این ماجرا استفاده کنن. بازم تاکید میکنم آقا مهدی راجع به این ماجرا با هیچ کس صحبت نمیکنی. شما تا میتونین هم زمان دادگاه رو بندازین جلو. بگو ببینم آقا دعوا چجوری شروع شد؟ دعوا چی آقا؟ من رفتم ازش دفاع کردم این داشت میزدش. چی داشت میزدش؟ حاج آقا یه حرفی داد. شما ساکت باش آقا، شما ساکت باش. حاج آقا اصلا اینطور نیست. کی تموم میشه؟ آقا هر وقت چی داری تموم بشه خودم میام خبر میدم. برو میذارم. واسه چی تو میگی حاج آقا؟ اظهارات خود شخص شما برادر من. گوش بده. این اظهارات شماست. شما گفتی ساعت 8 شب از نارمک از حالا 8 و نیم از حفظ زدی بیرون. چجوری ممکنه تو نیم ساعت به اون چهار رسیده باشی؟ حاج آقا من ساعتو که نگاه نکردم، حدودی یه ساعتی بهتون گفتم. مگه نگفتم برو واسه تویی؟ تفسیر تو دیگه. برام میگه چه راست باید بگی، راست باید بگی. حسین یه امضا میکنم. سلام شلوغه. بذار بخونمش، بخونم امضا میکنم میرسم دفترت. آقا ما بریم؟ بریم؟
بذار خیالتو راحت کنم. با نصف مستندات این پرونده قاضی برای شما حکم سنگی میبره. آقا نه پت پت میکردی رضا بیا پایین. نه وصلش بیا کنم. پایین زنگ بزن اینا رو بازداشت کار داریم رضا. این خود خوندیش؟ آره بابا. داستان نشه واسه ما. آقا بگی بشین ساکت باش. ولی دفتر اجاق لاشکریه. علیرضا مامان برو از اون پلا برو اینجا راه نیست شما بریم میسوزی برو دایی یا علی چی شد؟ مامان جان به این مهدی گفتم موزاییک لقا درست کن زن پا به ماش گرفته بود به لبه پاشو بیا بریم جلوس نفس کنم ببینم خود چی شده هیچی نشد یا درگیر کف شده قشنگ ماما شناسنامه ندیدی؟ تو 2 روز معلوم نیست کجا بودی حالا پیدا شده شال و کلا داری میکنی بری قم من شما خودتون 1000 بار نگفتین سریا رو واسه زایمان ببرم پیش پدر مادرش. خب دارم میبرم دیگه. دایی نگاه کن. الان میبینم دیگه دو وایسا. تو هم تصمیم دیهو عوض شد یه شبه. مامان به خدا پدر مادر منم راضی نیستن تو این وضعیت. میدونم عزیز دلم یه چیزی شده این نمیخواد به ما بگه. کارامو کردم الان میتونم برم. چه کاری که سر صورتت رو این شکلی کرده؟ الان میگیرم ازت دیگه دقیقه وایسا. من اگه نوامم به دنیا بیاد باز باید تو این خونه مثل بچه‌ها جواب پس بدم. آقا مهدی من تو رو بزرگت کردم هیچی نشده؟ من کی گفتم هیچی نشده؟ من بار اولم جلوی دانشگاه درگیر میشم. مامان یکم یواش‌تر این هم آدم غریبه تو حیاط نشسته مهدی هر کاری دلت میخواد بکنی بکن. دایی میشه نری؟ واسه ملخ گرفتم. دایی جون باید برم. بیا. سلام علیکم و رحمت الله. الله جون چطوری؟ خوبی رضا؟ حسین آقا به من فوش ندید حاج آقا لشکری دادن. یا نه یار جان جدت انقدر این پرونده به من نگو من تقصیر ندارم. بابا رمان نیستش که اینا وقت میبره خوندنش کار میبره. بیا وضعیت ما رو نگاه کن. این پرونده های این ماه ماست. خدا بهتون خیر بده ما کی رفتیم. میخواد بررسی کنه؟ ها کجا؟ حاج آقا مشکاتی اینجا. بیا لقمه غذا بخور. بیا مادرم درست تعارف می‌کنه. نوش جون تعارف می‌کنه. حسین بیا حسین گشنمه. بذار یه لقمه بخورم بعد برم رضا. کارات کردی آقا رضا؟ میخوای لقمه بخوری؟ بابا ساعت 7 شب غذا نخوریم. والا تقصیر خودتونه. به خدا تقصیر خودتونه. اصلا غیر از تو به کسی اعتماد نره. تمام پرونده حساسو میگه به حسین جلیلی. ما حرف ندارم که. پاکستان رو انجام میدم. تو به ما نیرو بدین. خب بگو نیرو بدین به من. بیا این نیرو. نه این نیرو دوست. زهر مار. آقای جلالی گفتن شما گفتین قاتله. امکان داره خانم پروندهش زیر دست من بوده باشه اما من همه پرونده ها یادم نمیمونه. ضمن اینکه اینجا کار ما طوریه که اصلا بدون شواهد و مدارک کافی نمیتونیم قرار مجرمیت صادر کنیم و باور کنید از جای بعدش دیگه از دست من خارجه. باید تشریف برید دادگاه پیش قاضی. آقای جلالی گفتن شما شیر پاک خورده ای. هر چی به قاضی بگین قبول میکنه. جون بچه‌ها یه بار دیگه یه نگاهی به پروندهش بکنین. اصلا شاید بشه یه تخفیفی چیزی براش گرفت. آقای جلالی به خدا قبل از انقلاب 2 بار ساواک گرفته بودش. مادرش 10 بار زنگ زده من نگفتم کجاست. میدونم راضی نیست جلوی غریبه ها من التماس کنم ولی التماست میکنم به خاطر بچه هم به خاطر بچه هم یه رحمی بکن آقای جلالی. اسمش چیه همسرتون؟ فرج صالح.
این پرونده فرج سالایی که خواسته بودی. کی؟ اون کمیته که زنش اومده بود اینجا. چه سته گرفتیم؟ یکی که دیگه آدم حالا سیر نکن خودتو، کلی خانم هم تایید دیدم. بلادتو میخوری؟ بذار دور بزن. چی؟ دور بزن. دور بزن کجا برم؟ دور بزن بهت میگم. شام میخوام بریم خونتون الان. من اونجا بودم، شیفتم بود. آقا ما هر روز صدقه میدادیم و به خدا اون روز یادم رفت، واسه همین این بلا سرم اومد. اما شما که نمیدونی اونجا چه وضعی بود. داشتن همدیگه رو میزدن به قصد کشت. بچهای کمکی کمیته هم نرسیده بود. وضعیت خیلی بحرانی بود. منم تنها هول شده بودم، اصلا نمیدونستم باید چیکار کنم. وقتی کمکی کمیته رسید تازه فهمیدیم چی شده. یه چند نفری زخمی شده بودن، یه نفرم بود که تیر خورده بود، بچه‌ها سریع بردنش بیمارستان. بعدن گفتن تیر هوایی که من شلیک کردم کمونه کرده خورده به این بنده خدا. آقا به خدا من نمیخواستم اینطوری بشه، من فقط میخواستم متفرقش کنم. چقدر فاصله داشتی با مقتول؟ نمیدونم آقا، اونجا که خیلی شیر تو شیر بود. کسی دیگه هم اون روز به جز تو شلیک کرد؟ نه آقا، بچه کمیته فقط من بودم، فقط من شلیک کردم. آقا اصلا این شلیک نمی‌کردم معلوم نبود چه اتفاقی میافتاد. بی حساب شدیم دیگه. که حیوان زمان شب پای گواهی فوت چند نفر امضا کردی که زیر شکنجه ثابت لیح شده بودن؟ چند تاشونو زدی ایست قلبی؟ 100 تا؟ ما هیچ وقت با هم بی حساب نمیشیم. کار دارم حالا باهات. سلام. سلام. چطوره؟ خوبه. مسعود این پرونده درگیری خیابونی بود آوردی دفتر من. کدوم؟ همون که گفتی قاضی لشکری عزیزی داره امضا کن دفتر شما. حل شد. یعنی مشکلی نداشت؟ نه. چطور؟ امضا کرده بودم من پاشو گفتم بپرسم ازت. یه امضا کردی ولی چرا اینقدر پیگیری؟ نگران نباش. نمیتونم. میگم بیاد کازرون بین تو پسرمون وساطت کنه. کجا؟ کازرون. میگه آقای مسئول خدا شاهد خانواده ما فقط آتول مشکاتیان رو قبول دارن. مشکاتیان؟ ماست میخوری؟ گفتم نمیخورم بخورم. من نگفتی الان بدون تن ماست زیاد شده. انگوش نکن دیگه ره. دستم تمیز نکن رضا این کارا رو نکن. حسین اصلا کارایی میکنه. رضا. بله. باشه بریم. چی شد حسین؟ کتاب‌های استاد مطهری آموزش قرآن به قلم مهندس مهدی باقرگان. استاد مطهری به زمینه مدرسه سلام.
خوبی؟ خسته نباشی. آقا شما اون روز درگیری اینجا بودی؟ همینجا. من تیر هوایی هم زدم. تیر هوایی آره من یه دونه صدا شنیدم ولی اونجا ببینید یه ذره سیاه هستش اونجا مشکل. شما تا کی اینجا بودی؟ من دیدم یه ذره آخر درگیری بود. نه تا آخرش هم من ترسیدم اون زندگی نمیره جمع کرده فرار کردم. بفرمایید. اینجا از این درگیری ها هنوز اتفاق میفته و به همین خاطر دیگه برای ما عادی شده و از روزی که بین رئیس جمهور و حزب جمهوری درگیری و اختلاف شدیدتر شده بفرمایید طبیعیه که خودش باعث تنش میشه و اون روزی هم که شما دارین اشاره میکنی اینجا میتینگ بود. شما چند تا صدای تیر شنیدین؟ اون روز صدای یه تیر بیشتر نشنیدیم. افشین جان ما اون روز صدای یه تیر شنیدیم دیگه. فکر کنم یه دونه بود. بله صدای یه تیر شنیدیم و بلافاصله همه بچه‌ها هممون یعنی رفتیم سمت پنجره. خیلی شلوغ بود. حتی اون روز یه اتوبوس و اینا آتیش زده بودن. از همکاراتون کسی تو اون درگیری عکاسی نکرد؟ چرا یکی از همکارای ما عکاسی کرده. آقایی به نام یزدلی. این آقای یزدلی چی کار است اینجا؟ ایشون عکاس تحریری هستن ولی الان مرخصی هستن. فهمیدین کی برمیگرد از مرخصی؟ من فکر کنم 2 روز دیگه تهران باشم. آقا این جنازه بار توسط پزشکخانه بررسی شده. جواز نقش از دادستانی اومده. من نمیفهم شما چی میگین الان. میدونم آقای دکتر اما من به عنوان بازپرس پای پرونده رو امضا کردم. قانونا اجازه تفحص دوباره‌شو دارم. آقا اصلا امکان نداره. فکرش هم نکن. آقای دکتر میگم اطلاعات جدید پیدا شده. ببین این دستو نگرد. من؟ آره شما. این گوله اول خورده به دستش. از دستش رد شده نشسته رو سینه‌اش. تا شبم باعث حس قلبیش شده. ما بهم میگیم برخورد غیر مستقیم. مونده بود گوله تو بدنش دکتر؟ بوده و بچه‌های خودمون خارج کردن. میشه ببینمش؟ بچه‌ها تو بایگانی دیدن گوله تو بایگانی نیست. یعنی چی مگه میشه تو بایگانی نباشه؟ واقعا شما توی شهر دنبال گوله میگردی؟ با اینجا جسد گم میشه. من منظوری نداشتم. از روی جراحتش میشه فهمید که این با چه اسلحه‌ای شلیک شده؟ ببین دقیق که نه این دست دقیقه بگی بالاتر. اینجا نگاه کن. این کلت کمری بوده. کالیبر 919 یا 38. وایسا اینو یعنی شما بفهم. نه بگو. یعنی دکتر شما مطمئنید تیر جسه نبوده؟ جسه؟ آره دیگه جسه. اگه جسه بود که بالاترش متلاشی میشد دیگه. من دارم سوال می‌کنم. الان اگه مثلا جسه هوایی شلیک کرده باشه بعد تیر کمونه کرده باشه چی؟ امکان نداره. اینجا رو با دقت نگاه کن. من مطمئنم که این کلت کمری بوده. گزارش رو می‌نویسی؟ حسین نگاه کن رضا گزارش این پزشکی با قبلی مغایرت داره. بسم الله الرحمن الرحیم. دادگاه با توجه به محتویات پرونده ضمن اعلام ختم رسیدگی با استعانت از خداوند متعال به شرح ذیل مبادرت به صدور رأی می نماید. رأی دادگاه: فرج صالحی فرزند سیف الله 24 ساله بازداشت فاقد سابقه محکومیت کیفری به اتهام قتل غیرعمدی آقای شاهین آریا مستند به گزارش ضابطین اظهارات شهود و گواهی پزشکی قانونی به 2 سال حبس جنحه‌ای محکوم می شود. بهتره تازه خوابشو بردن آقا. اصلا چیزی خوردن؟ صبحانه نخوردم. یه کمی سوپ درست کردم. آقا بیارم داخل. نمیخواد. سه دو یک. آغاز سال نو با شادی و سرور، همه
همدوش و همزبان. ببخش جان هماهنگ نیست از اول عرض میکردم خدمتتون. من تقریبا هر روز از جلوی دانشجو گزارش تهیه میکنم، اما اون روز فضا خیلی ملتهب‌تر از روزهای دیگه بود. صدای تیراندازی هم شنیدین؟ یکی از برادرای کمیته چند تا تیرهوایی زد. جسه بود. هدفون توی گوشم بود، شوت میکروفونم سمتش. تا یه روز بعدش گوشم سوت میکشید. آقا مطمئنی تو اینا اینجا خیلی قرائتیه. شرمنده اگر اون زیرا رو بگردیم پیدا میشه. میشنوی شلیک کن؟ صدای شلیک میشنوی درست قبل از اون لحظه آخر. بچسبونش به گوشت، با دقت گوش بده. آره راست میگی، صدای شلیک دیگه است. برشون دفتر روزنامه. کجا؟ دفتر روزنامه. بفرمایید. بفرمایید. از این طرف لطفا. این عکس همون رفله افتاده. آخه میدونی من شیدرمو گم کردم. البته نمیدونم، شاید دزدیده باشمش. همونطور که داری میبینی من کل ایران رفتم عکاسی. خوزستان رفتم، اصفهان رفتم، تبریز رفتم، شیراز رفتم. این عکسو ببینی با احساسات گرفتم تو شب. چه کیفیتی داره؟ آخه میدونی من عاشق عکاسی ام. عکاسی خیلی دوست دارم. قبل از انقلاب تو تمام تظاهرات، درگیری همه اونجا بودم. خودم مرکز اون ذره‌بین داری؟ اینو بزرگش میکنی؟ این شد نگاتیوش کیفیتش خوب نبود، گذاشتم تو دستگاه آگراندیسما که کیفیتش خوب بشه. نه تو داروی سرود بیشتر میمون. نه اندازش خوب بود، چون من از اول یه شستشو دادم، بعد که آورام تو سو بود و برگشت تو شستشو، بعد برمیگرده تو سو بود که دیگه کیفیتش خوب باشه. اینم خدمت شما بعدیش. بزن کیه؟ این مهدی مشکوتیان نیست؟ حاج آقا لشکری. سلام حاج آقا. سلام علیکم آقای جلالی. حاج آقا کار واجب دارم باهاتون. امروز یه جلسه خیلی مهم دارم، بعدم میبینمت جلالی جان. حاج آقا دقیقاً کی میشه دیدتون؟ تو این 2-3 روز که سرم شلوغه، خودم بهت خبر میدم. حاج آقا بوی فساد داره میاد ها. حاج آقا اگه دقت بکنید تو عکس‌ها دست مهدی مشکاتیان اسلحه هست. گزارش اصلاح شده پزشکی قانونی میگه اصلا ژسه نبوده که شلیک کرده، کلته. شبیه کلتی که پیش مهدی مشکاتیان بوده. حاج آقا اسم این پسر تو لیست تحویل اسلحه نیست. از شواهد اینجوری به نظر میرسه که این پرونده از مسیر غیر معمول قرار مختومه اعلام بشه. بعضی چیزا در ظاهر شر و ناخوشاینده ولی در باطن پر از خیر و صلاحه. منظورتون متوجه نمیشم حاج آقا. یعنی شما خبر داشتین؟ بله. ولی شما از همه جوانب هم خبر ندارین آقای جلالی. نه حاج آقا یه لحظه، یعنی شما تایید میکنین که قاتل شاهین آریا مهدی مشکاتیانه؟ حاج آقا یه قتل اتفاق افتاده، قاتل هم مشخصه، بعد شما یکی دیگر رو گرفتین؟ بهتر بود اعتماد میکردین و میذاشتین پرونده روال طبیعی خودش رو طی کنه. فعلا کسی داخل نیام. حاج آقا ببینید، من واقعا متوجه نمیشم. یه قتلی اتفاق افتاده و قاتلم مشخصه کیه، اما شما یه نفر دیگر رو گرفتین. این قسمت ماجرا رو من نمیفهمم. آقای جلالی،
از شما بعیده که فقط به ظواهر هم توجه کنید. این یه درگیری خیابونی و قتل ساده نبوده. شما تحلیلی از اوضاع سیاسی الان مملکت دارین؟ حواستون هست که تحرکات بسیار روز به روز داره بیشتر میشه؟ خیلی از گروهکا منتظر کوچکترین فرصتن تا انقلاب بزنن زمین؟ با این معرکه‌ای هم که حاج آقا خانزاده و رئیس جمهور راه انداخته و حجمه هایی که هر روز به دستگاه قضا و دادستانی داره میشه، کافیه جرم پسر حاج آقا هم رو بشه. میدونی چه هرج و مرجی میشه؟ این نشون میده ما با کسی تعارف نداریم حاج آقا، چه پسر آقای مشکاتیان چه پسر آقای خانزاده. احسنت. با شور و هیجان میشه انقلاب کرد آقای جلالی، ولی نمیشه حفظش کرد. اما با عدالت میشه انقلابو حفظ کرد حاج آقا. برادر من، اهم و فالاهم باید کرد. خدای من شاهده، اگر من بیشتر از شما دلم برای اون کمیته و خانواده آریا نسوزه کمتر نمیسوزه. تلخی این تصمیم بخشی از جهاد ماست. من اصلا از اولم نباید میومدم اینجا. آقای جلالی، برم پیش خود حاج آقا مشکاتیان یه بار دیگه درسامو مرور کنم ببینم من معنی جهاد بعد فهمیدم یا شما. اما من مطمئنم حاج آقا مثل شما فکر نمی‌کنن. چیزی که گفتم دستور شخص حاج آقاست. آقای جلالی، شما چند سال حاج آقا رو میشناسید؟ بنده از حوزه پای درس ایشون بودم. چند سال باهاشون زندگی کردم. در درجه اجتهاد و تقوا کمتر کسی رو مثل ایشون دیدم. والله العظیم اگر شرایط فعلی انقلاب نبود و هر کسی غیر از حاج آقا مشکاتیان از من همچین خواسته ای داشت، امکان نداشت کوتاه بیام. متوجه منظورم که هستین؟ بله حاج آقا. الحمدلله. وعده من و شما انشالله بین الحرمین مقابل حرم با صفا قبول باشه. لطف کردید. بفرمایید. ببخشید دیگه تا دیر وقت نشستیم مزاحمتون. آقای قاسمی سلام علیکم. احوال شما خوبین؟ بفرمایید داخل. بگیم بیا ماشین رو پارک کنه. زشته اینجوری به خدا. آقا بیا دیگه دیر وقت. این تو خداحافظ شما. با اجازهتون سلام برسون. باورم نمیشه مشکاتیان این آدم فاسد باشه. میگه خانزاده رو باورت میشد؟ ببین چجوری دوره افتاده در به در میخواد پسرشو در بیاره. اینم اون با این انقلاب دارن چیکار میکنن حسین؟ من آبروی این مشکاتیانو میبرم به خدا همه جا داد میزنم این آدم فاسده. به همین لیوانای روزه ابا عبدالله قسم تکلیفم این کارو انجام بدم. این استکان هرچی. بله تکلیفه. ولی وقتی به اسم مصلحت و فرج سالهی بدبخت رو می‌ندازن کنج زندون، بعد خانواده آریا اینجوری داغ دارن، ما حرف بزنیم دهنمون رو گل میگیرن، براش توجیه شرعی هم میسازن. حالا برای چی بهش میگه توجیه؟ تو اسمشو چی میذاری؟ من نمیتونم تحلیل کنم بابا. ولی به نظر من قضیه اینقدری هم که شما میگین واضح نیست. اصلا الان کی میگه تو این شرایط داد زدن به صلاحه؟ اینقدر وقتی جو منفی بر علیه دادستانی و شخص آقای بهشتی، با من خانواده خودمو نمیتونم قانع کنم حسین. همین مونده که ما گزک بدیم دست ضد انقلاب. بیا رفیق ما رو. رفیق ما رو چه دروغ میگم مگه آقا؟
یعنی تکلیف ما چیه؟ ها؟ دست رو دست بزنیم که به اسم انقلاب حق و ناحق کنم؟ نه آقا من اینو نمیگم. ها؟ من میگم الان شما مثلا فکر کن که تو این شرایط رئیس جمهور سوء استفاده کنه از اوضاع. اون وقت تکلیف چی؟ رئیس جمهور لا اله الا الله. ما کوتاه نمیایم. کوتاه نمیگیم مثلا چیکار می‌خوای بکنی؟ ما قرار نیست کاری بکنیم. کارا رو خانواده آریا انجام میدن. حسین نداره کنه عبودی بابا. چرا پولشو میدم ماشین امانته بابا چه پولی میخوای خیلی عجیبه. با این مدارک میتونیم دوباره پرونده رو به جریان بندازیم. اما ریسک نکنید. معلوم نیست اینا رو کی آورده. توی این اوضاع مملکت کار خطرناکی. موافقم. بهتر بریم زودتر. یعنی از خونه پسرمون بگذریم؟ منطقی باشید خانم. اینا که نمیان به نفع شما رأی بدن. کوچکترین اشتباهی میتونه تبعات بدتری داشته باشه. بدتره چی؟ دیگه چی رو قرار از دست بدیم؟ خونمونو؟ پولا و زمیناتو؟ من دیگه چیزی ندارم از دست بدم. مدارکو بدید به من. بدید لطفا. خودم پرونده‌شو پیگیری میکنم. تو هم آقا بلیط خریده دیگه. برو از ایران. عذاب وجدانم نداشته باش. آقا مشکل اومدیم پرونده دوباره به جریان افتاد. آبروی مشکاتیان میره. اسناد کاغذیشون ابلاغی نیست. بیشتر ایدئولوژیه که از مرام فرقان نوشتن. چیزی که مهمه سلاحاشونه که نشون میده 100% قصد ترور داشتن. کسی رو هم دستگیر کردیم؟ بله. 7 نفر بودن تحویل بچهای خودتون به دادستانی دادیم. امری نیست؟ ارزی نیست. با اجازه. آقا یه خبر بد. وکیل آریا پرونده رو به جریان انداخت. آیدار اینو فعلا صورت جلسه نکن تا بهت بگم. آقا سلی آقا نامردی نیست؟ چی گفتی؟ آقا اینا تازه جوون از دست دادن. خب نامردی دیگه داریم میریم. نامردی میدونی چیه؟ نامردی اینه که پدر و پدر جد من و تو جدن در جد رعیت پدر و پدر بزرگ امثال اینا بودن. گذشت اون زمان که مسعود قاسمی رو ساواک میبرد بالا پایین میکرد. الان همون مسعود قاسمی با یه نوک خودکار با 2 خط نوشته زندگی جابجا میکنه. الان دور آقای ماست. کی این آقای رو بهت داده؟ انقلاب. میخوای بعد یه عمر حقارت آقایت واسط بمونه. انقلابو محکم نگه دار. حالا اگه فهمیدی مردی و مردونگی چیه تشت ماشین بپایین. چشم.
با اجازه. بفرمایید. حیات بزرگی هم دارین. حیف نیست بهش نمیرسیم؟ از موکل من چی میخوای؟ اینجا دادگاه نیست آقا که بخوای به جای موکل حرف بزنی. یه گفتگوی صمیمی. خب صمیمی بگید. میخوام بدونم کی این مدارک جدیدو بهتون داده. ما نمیدونیم. که نمیدونید. بسیار خوب. چه فرقی داره کی مدارکو داده؟ چی میخواین شما از ما؟ زدید بچه‌مو کشتید، میخواید از خونش هم بگذرم؟ شما حق نداری بدون حکم وارد خونه بشی. اینم حکم. خانم آریا، من عمیقاً از این که پسرتون از دست دادید ناراحتم. منو تو غم خودتون شریک بدونید. ولی امیدوارم این وضعیت باعث نشه که کارهای احمقانه انجام بدید. دوست دارم صبح که رسیدم تو اتاقم شما شکایتتون رو پس گرفته باشین. از اونجایی که با مهاجرتتون مشکلی ندارم و دوست دارم خیلی زود گورتون از این مملکت گم کنید برید. پاسپورتتون رو خیلی سریع بهتون برمیگردونم. ولی تا موقعی که نگید کی این مدارک رو بهتون داده یه روز خوش نمیبینید. یادداشت کنید بازدید بعدی این شکلی نباشه. چشم خیلی متشکرم. میفرمایید. عرض می‌کردم آقا گزارش ستاد بهبود آماده ارائه است. گزارش حتما بفرستید دفتر آقای بهشتی. حتما. پرونده درگیری خیابونی چی شد؟ مختومه شد. آقا مهدی هم تبرئه شده. الحمدلله. آقا مسئولی اینجا هم هست؟ شما رو برو لطفا. من بیرون نمیرم. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. بفرمایید. حاج آقا شما ازشون بخواید یه کاری بکنن. به خدا شوهر من وقتی عصبانی میشه دست خودش نیست. عصبانیش کردن. تو رو خدا یه کاری بکنید حاج آقا. مشکل چیه؟ قتل عمد آقا. عمد نه. حاج آقا تو رو خدا یه کاری بکنید. به خدا مقصر اون نبوده. اون عصبانیش کرده. تو رو خدا یه کاری بکنید حاج آقا. حاج آقا به بچه‌هام رحم کنید. به جوونی من رحم کنید حاج آقا. بدری کنید. دخترم بازپرس پرونده وظیفه‌شو درست انجام داده. بقیه‌ش هم با قاضیه. شما هم تو این مدت سعی کنید از خانواده مقتول طلب بخشش کنید. حاج آقا فکر کنید من دخترتونم. نذارید بچه‌هام یتیم شن. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. دیدی فایده نداشت؟ پرونده مختومه شد. الله اکبر. الله اکبر و تکبیرة الاحرام. نماز ظهر. بسم الله الرحمن الرحیم.
من میدونم آقای آریا مجبور شده رضایت بده. نه خیر. آقای آریا شخصیتاً آدم با گذشتی هست. آقای انصاری خواهش میکنم به من اعتماد کنید. نه آقا، شما به ما اعتماد کنید. من میدونم کی برای چی شما رو فرستاده. بیرون که رفتی به اولین کیوسک که رسیدی بهش زنگ بزن بگو آریا انقدر ترسیده که دیگه از هیچ کسی شکایت نداره. حالا میتونید تشریف ببرید. آقای انصاری، من کسی هستم که اون مدارک گذاشتم در رو رفت. من اومدم اینجا کمکتون کنم حقتون رو بگیرید. اگه حق این خانواده برات مهمه چرا خودت کاری نمی‌کنی؟ من اگه شخصا اقدام کنم بلافاصله حذفم میکنم. این چه قدرتیه که به آدمای خودش هم رحم نمیکنه؟ قاتل شاهین پسر آیت الله مشکاتیانه. اگه حرفتون درست باشه پس دیگه هیچ امیدی به گرفتن حقمون نیست. شما نباید کوتاه بیاین، نباید ناامید بشید. شما خودتون از ترس حذف شدن هیچ اقدامی نمی‌کنی. بعد توقع داری که ما پیگیری شکایت باشیم؟ آقای آریا من که میدونم خونه هستین. آقا پسرتون رو کشتن. اینقدر راحت از خونش میگذرین؟ اینقدر راحت؟ آقا دارین اشتباه میکنید. باش. از خونه پسرتون نگذرین آقا. نذاری خونش پایمال بشه. بفرمایید. میخوایی چی بهش بگی؟ حالم از بی غیرتی خودم به هم بخوره. بس میخوان چیکار کنن؟ فکر میکردم با صحبتایی که باش کردم اقناع شده. ببخشید آجا، ولی اونقدری که من میشناسم جلیل رو بعید بدونم به راحتی بی خیال این قضیه بشه. آقای قاسمی این موضوع شوخی نیست، جمعش کن. چجوری آجا؟ دستم بسته است. شما اختیارات به بنده بدیم من سریعا فیصله شد. آقای لشکری ببخشید حاج آقا کارتون دارم. الان میام خدمتشون. چه کنیم آجی؟ بسم الله. خارج از قانون دادستانی عمل کن. چشم. در عجله کردش یادم را برای شما بیارم. یادم را برای شما بیارم. نه بابا دست شما درد نکنه. الو. سلام فاطمه خانوم. چطوری بابا جون؟ خوبم ممنون بابا جونم. مامان صدا میکنی؟ مامان بیا بابا کارت داره. ببخشید. مهمون نمیخوای؟ مسعود تو خونه من چی کار داری؟ الان بگم پشت تلفن موندم تا این وقت شب چی کار میکنی تو دادستانی؟ ماشاءالله دخترت خیلی بزرگ شده حسین. فاطمه خانم رو میبینم نمیدونم چرا یاد دختر فرج صالحی میافتم. داشتم فکر میکردم این بنده خدا اگه خیلی دخالت نمیکرد الان دخترش نیازی به یتیم نوازی نداشت. بی شرف نامرد میگم تو خونه من چی کار داری؟ میگم از خونه من بزن بیرون. ماما بیا. زودتر بیاد دیگه. شنیدی صدای خانومتو؟ مسعود میکشمت مسعود میکشمت.
سلام. سلام. فاطمه کو؟ خوابه. خوبی؟ آره مهمونه کوشن؟ رفتن. آقای قاسمی میگفت کار واجب دارم باید برم، شامشون هم نخورد. خب بهتر، خودمون میخوریم شامشونو. آره من برم نماز دومم بخونم بعد شامو بیام حاضر کنم. برو بخون، من میکشم خودم. سلام. سلام. حکم تفتیش داری؟ یالا. وایسا کجا؟ آقای جلالی لازم نیست که اختیارات گروه عملیات رو براتون توضیح بدم. شما نمیتونی با من اینجوری صحبت کنی. الان معلوم میشه میتونم. وایسا بهت میگم، وایسا اینجا تو این خونه زن و بچه است. وایسا. پس اگه نگرانشونی دهن تو ببند بذار کارمونو بکنیم. هایدار زیر زمین. نه چیه؟ چه غلطی داری میکنی تو خونه من؟ شما به جرم همکاری با گروه که فرقان باز داشتید. روشو بیار. حیف شد حسین، خیلی حیف شد. تو نیروی خوبی بودی واسه انقلاب، میتونستی خیلی پیشرفت کنی. اینجوری ما هم خوشحال‌تر بودیم. کی از این که بچه محلش پیشرفت کنه ناراحت میشه؟ ولی منم وظایفی دارم که باید انجام بدم. همه چیو خراب کردی حسین. حیف. چیکار میکنه؟ چیکار میکنه؟ ما باید روش بگیریم الو. سلام. حسین. چی میگی حسین؟ اگه باید کمکم کنی. کیه من؟ هیچ چیزی جان آرمان. بخص هیچ. بخص ایداره جای بخص. قاسمی برام پاپوش درست کرده. مدارک پرونده پسر مشکاتیان رو لازم دارم. جان یحیی کوتاهی حسین. به رضام زنگ زدم اونم جواب نداد و یعنی مزاحم تو نمی‌شدم. فکر کنم رضا رو گرفتن.
باید این مدارک رو برسونم دست آقای بهشتی. یحیی این آخرین امیدمه. تو خدا وای من نکش وزن حسین، تو که وضعیت من میدونی. تو لازم نیست کاری بکنی یحیی. فقط بیا یه مدارک رو برسون دست من، بقیه‌اش دیگه با خودم. حسین به جان تو نمیتونم، به خدا نمیتونم، من شهروندتم. یحیی شرایط منو درک میکنی؟ میگم الان که دارم با تو حرف میزنم نمیدونم زن و بچم تو چه وضعیتی هست. خدا اگه راه دیگه داشتم بهت التماس نمیکردم. یحیی تو رو امام حسین. حسین قسم نده. یحیی حسین گوش بده من چی دارم بهت میگم. یه ساعت دیگه مشکاتیان دفتر حزب جلسه اضطراری داره. قطعا آقای بهشتی هم اونجاست. اگه قبل از 2 خودتو برسونی اونجا میتونی مدارکو بهش برسونی. قبل از 2 فهمیدی؟ من مدارکو برات میذارم تو کیوسک نزدیک دفتر حزب. میدونی که کدوم میگم؟ خیلی مردی یحیی. خیلی مردی. حسین! میگه بلند کن بلند کن اما سیر آقا بیشتر نامه سلام. شما حسین خبر داری؟ حسین نه. دیشب نیومد خونه، هیچ خبری ازش ندارم. هر جا فکرشو بکنین زنگ زدم، هر جا عقلم رسید زنگ زدم نیستش. اگه دیشب نیومد خونه؟ چرا؟ همین بعد رفتن شما اومد. نمیدونم، اومدم تو حیاط میبینم در حیاط باز بی خبر رفته. نگران نباشی من پیگیری میکنم. اصلا سابقه نداشتی اینجوری بی خبر بره. تشریف تو اتاق. بگم بچه‌ها صبحونه بیارم براتون خودم بفرستم خونه.
الله اکبر کذلک الله ربی. علیرضا صورتتو بکشیم بر. بیا بادم جونه دوست داری بیا. ای بابا چقدر بادم جون میپذیری. بیا بله گوشی رو بدید آقای مشکاتیان لطفا. یه لحظه. آقا جون با شما کار دارم. بله آقای مشکاتیان جای شما بودم حرفایی که دارم میشنوم و جدی میگرفتم. اگه فکر کردین تو پرونده درگیری جلوی دانشگاه با کثافت کاری میتونی پسر قاتلتو تبرئه کنی کور خوندی آقا. 12 ساعت وقت داری تا فردا صبح وقت داری پرونده قتل شاهین آریا رو به روال عادی و عادلانه برگردونین و بازپرس جلالی و بازپرس تهرانی رو که معلوم نیست با آدمات چه بلایی سرشون آوردی آزاد کنی. اگه انجام دادی آقا. اگه انجام ندادی یک نسخه از تمام مدارک مستقیم میرسه دست شخص آقای بهشتی و یک نسخه میفرستیم برای روزنامه های کثیر الانتشار. و السلام علیکم و رحمت الله. سلام علیکم. بفرمایید. الو. داشتم پرونده درگیری جلوی دانشگاه بررسی میکردم. از اینکه این اتفاق براتون افتاده عمیقاً ناراحتم. نکته تو پرونده هست که براتون حل نشده باشه؟ خیر، این قضیه از نظر ما تموم شده است. میخواستم بگم اگه سندی مدرکی تو مسیر دادرسی لحاظ نشده میتونید به خود بنده ارائه کنید. جناب آیت الله، همونطور که خدمتتون عرض کردم ما از روند پرونده رضایت کامل رو داریم. نمیدونم اتفاقی پیش اومده که باعث شده شما به ما ظنی داشته باشید؟ نه، از اونجایی که پسر بندم تو اون درگیری حضور داشته
گفتم شاید شبهاتی براتون ایجاد شده باشه. من به عنوان وکیل خانواده آریا خیالتون رو راحت میکنم که نه سند و مدرک جدیدی داری نه شبهه‌ای. به هر حال اگه اجازه بدید از حضورتون مرخص میشه. فرمودن آقا و خانم آریا برگردن بالا. آقای آریا. بله. چطور ممکنه بعد اینکه پرونده قتل پسرتون دوباره به جریان میفته شما شکایت خودتون رو پس میگیرین؟ اونم بعد یه روز. ما که گفتیم رضایت کامل داری. من اینقدر تجربه دارم که بفهمم کسی تو حرفاش چیزی رو پنهان میکنه یا نه. خانم آریا شما نمیخواین چیزی بگین؟ خانم آریا من تا وقتی که نفهمم چه چیزی شما رو اذیت میکنه دلم آروم نمیگیره. میدونی چی اذیتم میکنه؟ اینکه وقتی پسرت زد پسر منو کشت اونقدر مرد نبودی وایسی بگی زورم زیاده هر کاری دلم بخواد میکنم. میدونی که پشت این ظاهری قایم بشی. برعکس تو من نمیخوام دارم آروم بگیره. میخوام این نفرتی که ازت دارم توی سینم بمونه هر روز بیشتر بشه. آقا قرار اون باشه واسه روزی که امثال تو خیلی حرفشو میزنید ولی من امروز بیشتر از همیشه بهش اعتقاد دارم. یقتو میگیرم شیخ یقتو میگیرم. سلام علیکم شما. اتفاقی افتاده. سلام علیکم آقا. آقا امر کردین خدمت برسم. آقای لشکری چی کار کردی؟
من به شما اعتماد کرده بودم. امکانش هست تنها صحبت کنیم؟ وقتی صحبت عدالت به پستو کشیده میشه نتیجهش میشه همین بساطی که کاش میمردم و نمیدیدم. حاج آقا من عمل به وظیفه کردم. دستور اولیه شما هم غیر از این نبود. من امر به ظلم کردم؟ امر به مصلحت فرمودین حاج آقا. مصلحت یعنی چی آقای لشکری؟ یعنی وقتی از دولت مستقر تا کف خیابون 70-80 تا حزب و گروه دندون تیز کردن برای ضربه زدن به انقلاب، هر حکمی علیه جریان انقلابی نگران کننده است. آقای لشکری، ظلم نگران کننده است، تبعیض نگران کننده است. تیتر 4 تا روزنامه نگرانت کرد؟ حاج آقا من هر کاری کردم برای منافع شخصی خودم نبوده. با تمام احترامی که برای شما قائلم، ولی ساده انگاری تو همچین مسائل اشتباه بزرگیه. بهونه دست دشمن ندادن تکلیفه. والله که رضای خدا هم در مصلحت نظامه. مردک، مهر بزن به این دهن. مصلحت نظام یعنی عدالت، یعنی دفاع از مظلوم. وای بر من، وای بر من. بعد از ماجرای آقازاده حاج آقا خانزاده خدمت آقای بهشتی رسیدم. گفتم آقا دیگه نمیتونم، بذارید برم حوزه. گفتم مگه من چند تا مثل شما دارم که شما میخواین برین حوزه؟ آقای لشکری با من چه کردی؟ چه کردی با من؟ آقای جلالی، پرونده در اختیار شماست. سلام آقا. حاج آقا هستن؟ بله تشریف دارم. فقط ببخشید شما گفتن کسی وارد نشه. من همسر حاج آقا مشکاتیان هستم. اختیار دارین، ارادت دارم خدمتتون. تا دستور خودشون گفتن از اعضای خانواده کسی رو راه ندیم. راه ندین؟ بچه من از قم کشیدین اینجا بازداشتش کردین، معلوم نیست به چه گناهی. زن پا به ماهش داره تو خونه قالب تویی میکنه. جسارت میکنم حاج شما تشریف ببرید منزل حاج آقا خودشون میام توضیح میدن. ببخشید. سر بالا. نشنید چی گفتم؟ گفتم سر بالا. سر بالا! چیکار داری میکنی حسین؟
بهت قول میدم 6 ماه نشده با این رویه‌ای که پیش گرفتین انقلاب میدین دستشون. خودشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دادگاه با توجه به محتویات پرونده ضمن اعلام ختم رسیدگی مبادرت به صدور رأی می نماید. رأی دادگاه در خصوص متهم ردیف اول مهدی مشکاتیان فرزند احمد 22 ساله بازداشت با اتهام حمل غیرقانونی سلاح گرم و قتل عمدی آقای شاهین آریا به 1 بار اعدام با چوبه دار محکوم می شود. در خصوص متهم ردیف دوم پرونده محمد امین لشکری فرزند اسحاق بازداشت، اتهامات سوء استفاده از منصب و اعمال نفوذ، معاونت در جعل و کلاهبرداری، معاونت در رشا، معاونت در استفاده از سند مجهول در خصوص نامبرده محرز است. لذا وی به 8 سال حبس جنحی و خلع لباس و همچنین به انفصال از خدمت به مدت 5 سال محکوم می گردد. در خصوص متهم ردیف سوم مسعود قاسمی فرزند خسرو بازداشت با اتهامات رشا، تهدید و توهین، اعمال نفوذ به 10 سال حبس جنحی و انفصال از خدمات به مدت 5 سال محکوم می گردد. آقای آریا، بنده هر کاری از دستم برمی‌آمد انجام دادم که شما به حقتون برسیم. برای این کار حتی تا پای جونم هم رفتم. ولی الان ازتون میخوام خانم آریا، خدا شاهد هیچ منتی سر شما ندارم. من این کارو به خاطر تکلیف انقلابی خودم انجام دادم. میدونم شما هم سختی زیاد کشیدین توی مدت. فقط ازتون میخوام اگه ممکنه یکم بیشتر فکر کنین. همین. با اجازه. میخوای چیکار کنی ناهید؟ تا آخرش وای میسم. اگه به قول خودشون حق قصاص دارم انتقام خونه بچه‌مو میگیرم. سلام آقا جون. علیک السلام. سلام آقا جون. علیک السلام دختر. الان شامتون میاد. بسم الله. بچه ها نگاهشون به شماست. صبورتر باش طاهره. صبور باشم. اون موقع که پدر این بچه داشت زیر شکنجه ساواک جون میدادم گفتی صبور باش. صبور باش که انم العسر یسرا. این بود وعدت که با عدالت تنها پسرمو ازم بگیری. دست درد نکنه حاج احمد آقا. چیه؟ چرا شما ساکتین؟ معصومه چرا به بابات نمیگی تا قاتل شوهر منو قصاص نکردین حق ندارین برادرمو اعدام کنین؟ ثریا چی میخوای بگی به بچت؟ فردا میخوای بهش بگی پدر بزرگت پدرتو کشت؟ خیلی ما بیشتر از سهممون هزینه دادیم واسه این انقلاب. دیگه طاقت نداریم قربونی شدن جوونمون رو ببینیم. ماما آروم باش تو رو خدا. به من نگاه کن. تو چشای من نگاه کن. ازت نمیگذرم این بچه رو اعدام کنی. اونم به خاطر یه خانواده سرمایه‌دار که حتی منو راه ندادن خونه‌شون. به فاطمه زهرا قسم. دنیا دستم خالی باشه تو قیامت جلوتو میگیرم.
پرونده حادثه قتل مقابل دانشگاه تشکیل شد. در این جلسه قاضی پس از استماع آخرین دفاعیات متهمان مبادرت به صدور رأی به شرح زیر نمود. متهم ردیف اول مهدی مشکاتیان به دلیل حمل سلاح غیر مجاز و قتل عمد به اعدام با چوبه دار. اسمشو چی میذاری؟ شما خودتون خوب اجرا میکنید یا ما خودمون خوب اجرا کنیم؟ من اجرا میکنم.
بگو آزادم کنم. دست من نیست، دست تو بابا. بگو آزادم کنم. آروم باش بابا. آروم باش بابا. میمونی؟ میمونم. نذاشته بودم. باور نمی کردم همین واقعی باشه. من مثل پسرت فکر کردم همه چیز دست شما هست. نمیدونم واقع دلم آروم میگیره یا نه، ولی بخشیدمش اول به پدرش به پسرش. میشه کسی رازه بخونه؟
اللهم صل على محمد و آل محمد. السلام علیک یا ابا عبدالله. حاج آقا همه اومدن، تشریف بیارید. بسم الله الرحمن الرحیم.